بچه ها سلام. یه لایو ظهر بعد از ظهر گذاشتم، حالا دوست داشتید بیاید. مخلص. جانا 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 جانا. هلو 11228. یاب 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 یاب. Hello guys, how are you? I'm fine, thank you, fine, thanks. مستر امیر. میگم یه چی میگم چی؟ نفهمیدم چی گفتی. بذار از این تو نگاه کنم، اونجا یه ذره ریزه. درود دوستان، 2 تا بزنید رو صفحه، لایک میشه. و اگه سوالی چیزی دارید، من لایوی که الان گذاشتم در رابطه با یوتیوب، اینستاگرام و حالا تولید و محتوا
هر سوالی که دارید میتونید اینجا بگید، با هم دیگه بهش میپردازیم و تا جایی که بتونم بهتون کمک میکنم. هر چیزی که بدونم بهتون میگم. خب مستر امیر، امشب من با مادرت صحبت میکنم، بعد یه صداهای ناهنجاری میشنوی از داخل اتاق مادر که نباید بیای، یعنی ورود نمی کنی به اتاق. ورود کنی خودت بیشتر ضربه میخوری. بذار من صحبتم با مادرت تموم میشه، بعد شما تشریف میاری دوباره تو لایف. فعلا که دکمه C1 که تو زدم مستر امیر underline I-A-E. به مادر سلام برسون، برو حالا با یه اکانت دیگه بیا، دوباره هاید میشی چون پیام شما رو کسی نمیخونه. آره داشتم میگفتم دیگه، گفتم آقا امروز من اومدم اینجا در خدمتتون هستم. از اونجایی که یه مدت این صحبت ها نبود، خیلی دوست داشتم که این صحبت ها رو دوباره با هم دیگه داشته باشیم. اگر سوالی راجع به یوتیوب، تولید محتوا، اینستاگرام، چه میدونم ادیت، ویدیو، هر چیزی که شما سواله براتون برای تولید محتوا، میتونید از من سوال کنید. منم در کنارش چند تا ایده تولید محتوا بهتون میدم برای یوتیوب که میتونه خیلی بهتون کمک کنه. من شرایطشو ندارم ولی خیلی های دیگه میتونن ازش استفاده کنن، شاید به مانیتایز برسن و درآمد داشته باشن. دنبال پیجای فیک هم نرید به نظر من. پیجی که میاد میگه من فلان کارو کردم تو هم بیا این کارو بکن، بسار کارو بکن، اون میخواد کار دیگه بکن. پس رویا فروشی نکنید، رویا فروش هم بهش بالو پر ندید. رویا فروشی کلا چیز خوبی نیست، یه چیز واقعیت. از منی که 2 سال عمرمو گذاشتم توی این کار و خیلی ها رو شاید رسوندم به جایی که میخواستن، از من میتونی سوال کنی. آقا پویا سلام، قربون تو. پویا شعبانی فرد خوبی؟ آره از من سوال کن، من واقعیت رو بهت میگم. چه چیز واقعی دوست داری از تولید محتوا و درآمد از یوتیوب و چه میدونم درآمد از اینستاگرام و تیک تاک و چیزایی که بلدم رو بهت میگم. حالا دیگه خودت میدونی میخوای کار کنی یا نمیخوای کار کنی. لورد کینگ سلام، چطوری پسر، خوبی؟ چون جدیدن خیلی این زیاد شده که آقا شما تو یوتیوب میتونید پول پارو کنید و فلان و این داستانا. نه میشه، ولی خب من هنوز نتونستم به اونجا برسم. میگیری چی میگم؟ ولی میشه. 3 تا چیز مهم میخواد: استمرار، استمرار، استمرار. یعنی ناامید نشین، تلاش کنید برای چیزی که میخواین، همواره ادامه بدین. تو بندر انزلی نه من نبودم داداش. قربان عزیز سلامت باش، نوکرتم عزیز دل. هر آن چیزی که شما فکر میکنید سوال براتون راجع به یوتیوب و اینستاگرام، من خیلی صادقانه امروز اومدم توی این لایو با هم دیگه صحبت کنیم و جوابتون رو بدم. هر چیزی که فکر میکنید ذهنتو درگیر کرده یا مثلا میخوای بهش برسی، ملیسا سلام، میتونی خیلی راحت اینجا بپرسی و بهش برسی، به جای اینکه چه میدونم بری پکیج بخری. من اینجا روکوراس همه چی رو بهت میگم که چه چیزی نیازته، چه چیزی نیاز نیست. پام خوابید. چه چیزی میتونه کمکت کنه، چه چیزی نمیتونه کمکت کنه. یه سری چیزا برای گول زنکه، یه سری چیزا واقعیه. یعنی شما اینا رو باید داشته باشی در کنارش. اینجوری هم نیست که تولید محتوا اینقدر راحت باشه، چه میدونم از دار بگیری، درخت بگیری، ویو بگیره، سابسکرایب بکنن، در از 1 ماه مانیتایز بشی. نه از این داستان نیست. چاک پاره کنی داره. هر کی هم بهت گفتش که قربونت لورد کینگ، آره هر کی هم بهت گفتش که آقا تو میتونی توی 1 ماه، توی 2 ماه
فعالیت به جایی برسی داداش داره زر میزنه. خب چون درآمدی که اکثرا دارن از دونیته، از ویدیو نیست، ولی شما میتونی با یه سری ایده ها از ویدیوها درآمد داشته باشی. یعنی از اون ویدیوهایی که شما خودتون میسازید میتونید درآمد داشته باشید. نیازی هم نیست حالا چهرت باشه. حالا مثال برای شروع ماجرا که حالا شاید براتون زیستی سوالا پیش بیاد، یه سری چیزا هست. من اینو بذارم چون الان صدام خورد. چون یه سری چیزا هست، یه سری موضوع ها، یه سری ایده ها هست که نیازی نیست شما چهرتون باشه. مثلا به طور مثال در حال حاضر چیزی که من تحقیق کردم و چیزی که من میدونم، لورد کینگ اینستاگرام جریانش فرق میکنه تا یوتیوب. چیزی که من میدونم شما میتونید از طریق انیمیشن و ساخت انیمیشن هم توی یوتیوب مانیتایز بشید و به درآمد برسید. حالا چه جوری؟ یه سری سایت ها هستن، خب یه سری سایت ها هستن که عکس بهشون تحویل میدی یا یه پرامپتی بهشون میدی، یه دستوری بهشون میدی هوش مصنوعی و اون تبدیل به فیلم یا ویدیو یا انیمیشن میشه. شما اگه بتونید یه سری ویدیوهای اینجوری درست کنید، نیاز نیست خودتون باشید، یعنی در طول روز بتونید یه ویدیو 5 دقیقه‌ای درست کنید برای مخاطب هدفتون هم برای کودکان باشه، خیلی سریع رشد میکنید. نمیگم توی مثلا 1 ماه، ولی توی 2 ماه احتمالاً مانیتایز میشید و ویوهای خیلی خوبی میگیرید. اگه استمرار داشته باشی، روزانه ویدیو بذاری، چه میدونم وریفای کرده باشی چنل تو، برند سازی کرده باشی، از اون طریق بعد مانیتاز دوباره دردسر نکشی، این اتفاق باعث میشه که شما بتونید به درآمدی برسید. میگم شاید کیفیت اولیه براتون یه ذره پایین باشه، چون دارید از سایت ها و هوش مصنوعی رایگان استفاده میکنید. فعلا یوتیوب از تولید محتوای با مفهوم و با معنی و حالا برای یک هدف استقبال میکنه و شما میتونید انیمیشن بسازید. این خیلی خفنه، چه شورت ویدیو چه لانگ ویدیو. یعنی شما میتونید خیلی راحت از طریق هوش مصنوعی دوبله انیمیشن. نمیدونم چقدر یوتیوب بهش گیر میده یا نه، چون الان یه گزینه یوتیوب آورده که زبان شما رو ترجمه میکنه برای هر زبان زنده دنیا. یعنی اگه یک نفر مستر بیست اگه الان بری تو شورت ویدیوهاش نگاه کنی، بعضی از شورت ویدیوهاش فارسی داره صحبت میشه، یعنی یک هوش مصنوعی اضافه شده که فارسی اون رو ترجمه میکنه و سریع لیپسینگ میکنه. حالا نه به صورت هر فرد یک صدای مجزا، یک صدا برای همه داره معنی میکنه. دیگه شما نیازی زیرنویس داشته باشی. میگم این قابلیت یوتیوب تازه اومده و داره میره به سمت هوش مصنوعی و میبینه که نمیتونه باش مقابله کنه، پس داره باش همگام سازی میکنه. آرشین جان سلام. آرشین اگه اشتباه نکنم. بعد آره شما میتونید خیلی راحت توی این سایت ها ثبت نام کنید با جیمیل های فیکی که حالا توی این گوگل میتونید سرچ کنید، ایمیل فیک یا جیمیل فیک همین چیزیه. جیمیل هایی رو بهتون میده که مدت داره، یه روز است. شما با اون میتونید برید توی اون سایت ثبت نام کنید بدون اینکه حتی جیمیل جدیدی بسازید. میرید اونجا ثبت نام میکنید، اون رمزه میاد تو اون جیمیل رو دوباره رمز رو بهش میدی، ثبت نام میکنی. بعد حالا بتونی یه ویدیو 5 دقیقه‌ای درست کنی. یک سختی داره، اینجوری اینقدر راحت هم نیست بگی آقا برو فلان کن و بسار کن، نه، یه سری سختی ها داره. شما به راحتی میتونید با این قضیه برید به سمت مانیتایز. آره آفرین لورد کینگ. بعد عزیزای دل منید که خیلی راحت میتونید یه پرامپت از چت جی پی تی یا حالا جمینای یا حالا هر هوش مصنوعی دیگه ای که شما مد نظرتونه، یه پرامپت درست بهش بدید که یه پرامپتی بهتون بده که بتونید از اون استفاده کنید برای تولید محتوای انیمیشنتون. یا خیلی ساده تر بخوای به قضیه نگاه کنی، میتونید کامیک درست کنید. اصلا به هوش مصنوعی چت جی پی تی یا حالا جمینای بهش یه پرامپتی بدی یا اصلا بهش ازش یه چیزی بخوای و بگی که اینو برای من شبیه کامیک درست کن. دیدین کامیکو؟ دیدین کامیکای انگلیسی؟ و روش بیاین صدا گذاری کنید. خانم محدث سلام. و روش بیاین صدا گذاری کنید یا بدید به یک لیپسینگ، فکر کنم یه سایتیه
اون براتون همون دیالوگ هایی که اونجا می‌نویسید یا پرام تیوی بهش میدید همونو براتون صدا گذاری میکنه و این بازم میشه یه تولید محتوا. شما میتونید از طریق این برید برای مانیتایز شدن. یه ذره طول میکشه، نمیگم، چون رایگانا یه ذره قابلیت‌های پایینی دارن. سایت‌های پولی گرونن. یعنی شما مثلا یه ویدیویی که این یارو هست میاد توی فیلم‌ها چک میزنه، خیلی معروف شده، عربم هست، ایرانیش هم زیاد شده، الان خارجی هم زیاد شده، ولی اون اولیه عربی بود که پسر بچه مصر بود، نمیدونم کجا بود، میاد تو زمین فوتبال چک میزنه، فلان بازیکن رو میندازه بیرون، یکی رو میذاره، یا میره توی فیلم ها شخصیت کاراکترهای فیلم ها رو نجات میده. اون یه ویدیویی که اون ساخته بالای $25، خب بالای $30 که از قابلیتش بتونی استفاده کنی ها. یعنی بری اون سایت ثبت نام کنی، اون هوش مصنوعی رو بخری و یعنی اون قابلیت ها رو بخری. بالای $30 فکر کنم هزینه میخواد، بالای $50 در، یعنی بخوای خیلی به قضیه نگاه کنی $100 هم حتی هزینه بخواد بابت هر ویدیو. اون به درد شما نمیخوره فعلا اون به درد شما نمیخوره. شما باید بگردید هوش مصنوعی رایگان پیدا کنید. مثلا این فلو گوگل چیه جدید اومده، اون خیلی مثل این که میتونه بهتون کمک کنه. مصطفی جان سلام. اون خیلی میتونه بهتون کمک کنه. به نظر من برید رایگاناشو اول یاد بگیرید، یه چند تا ویدیو بسازید بذارید تو چنل. بچه‌ها شما اگرم چنلتون ویدیو گذاشتید ویو نگرفت نباید دلسرد بشید، باید ادامه بدی. خلاصه یه دونشون بگیره کارت تمومه دیگه، رفتی. چه شورت ویدیو چه لانگ ویدیو، میتونی اصلا یه چنل بزنی فقط شورت ویدیو بذاری، میتونی یه چنل بزنی فقط لانگ ویدیو بذاری. الان من خودم یه چنل انگلیسی زدم و توش انیمیشن میذارم، یعنی انیمیشن های رایگانی که میسازم و اونجا میذارم. حالا اسمشو نمیگم چون نمیخوام مثلا از ایرانیا کسی بره، میخوام توی اکسپلور حالا یوتیوب برسیم به یه جایی که شاید از اون بتونیم درآمد کسب کنیم. خودم دارم اینو تست میکنم. الان فکر کنم 5 تا ویدیو گذاشتیم تو اون چنل و خدا رو شکر ویواش پایینه، نمیگم بالاست، 50 تا 20 تا 100 تا، ولی خب برای یک کسی که داره تازه شروع میکنه 20 تا خیلی عدد خیلی بالاییه. 20 نفر توی این اتاق من الان جا نمیشن، پس 20 نفر خیلی زیادن. شما میتونید این کارو بکنید. فقط کافیه برید آموزش‌ها رو ببینید توی چنل‌های معتبر ها، نه زپرتی پپرتی نرید. توی چنل‌هایی که خارجی هم هستن حتی برید. آموزش ساخت انیمیشن گذاشتن، آموزش هوش مصنوعی گذاشتن. از این پکیج فروش‌های ایرانی هیچ چی نخرید. از این افرادی که توی ایران میگن آقا ما بهتون کمک میکنیم فلان، هیچ استفاده‌ای نکنید. فقط و فقط بهره ببرید از ویدیوهای داخل یوتیوب که حالا خارجی ان که حالا ایرانی ان. یه چنلی هست من ازش خیلی یاد گرفتم، یه لحظه واسه بتونم اونو پیدا کنم براتون. اسم چنل خیلی به من کمک کرد، خیلی یعنی آموزش راحت میده. درسته اون پولی ها رو شما استفاده نکنید، اون تبلیغ پولی هم میکنه. خب بذار من اینجا سرچ کنم. تبلیغ پولی هم میکنه ولی شما نیازی به پولیش ندارید، میتونید خیلی راحت با رایگان کارتون رو ببرید جلو. اسم چنلش لوکس آیدیه، LUXEIDEAS، لوکس آیدیا، یه همچین چیزیه. این آقاست، خیلی کارش خوبه، میبینی خیلی کارش خوبه، خیلی آموزش راحتی میده، خیلی مسلط به قضیه. همین الان هم 21 ساعت پیشم یه دونه آموزش گذاشته برای همچین ویدیوهایی. برید ببینید، به کارتون میاد آقا، به کارتون میاد. شما میتونید خیلی راحت انیمیشن بسازید. انیمیشن های خیلی قوی ها. ببین بذار من یه مثال برات بزنم. انیمیشن خیلی قوی، یعنی اینجوری چوس مسخال انیمیشن نه. لیپسینگ میذاره، همه کار میکنه. الان خودش توی این ویدیو آموزش رو گذاشته. بذار ازر ویدیوش برسیم. تو این نیست، تو اینه. آره در کل خیلی راحته انیمیشن، ساخت انیمیشن. برید دنبالش، پیش رو بگیرید. به نظر من اینا نیا کن یه همچین چیزی مثلا ساخت. میبینی زیرنویس فارسی داره، زیرنویس انگلیسی داره، همه چی داره. اینو با هوش مصنوعی ساخته بچه‌ها.
تو سبک دیزنی میتونید بسازید، تو سبک انیمه میتونید بسازید، تو هر سبکی که خودتون فکر میکنید. این مثلا برای بزرگسالا، برای کودکان نیست، الان اشتباه نکنید مثلا این برای کودکان ساخته، نه این برای بزرگسالان ساخته، خیلی حرفه‌ایه. یعنی انیمیشن میتونی باش بزنی در حد بنز. آره لوکس آیدیا، اینو به نظر من برید تو چنلش آموزشاشو ببینید، چیز بدی بهتون یاد نمیده. سلام مصطفی جان، چطوری؟ نوکردم. من ویدیوهای من تو 1 ماه قبل خوب بازدید میگیره، ولی الان که ویدیو میذارم خوب ادیت میکنم ولی بازدید نمیگیره. مصطفی بذار من چنلتو ببینم. رفتم به کانال آقای مصطفی. شورت ویدیو میذاری؟ ویدیوهای ماینکرافت همیشه جواب میده. خب تو الان باید به این نتیجه رسیده باشی که ماینکرافت بسازی. میگیری چی میگم؟ ولی الان مثلا اینو فوتبال گذاشتی برای اینکه پیج تو ماینکرافت رو جواب داده، خوب ویو گرفته، چرا رفتی سراغ فوتبال؟ میگیری؟ همون ماینکرافت رو باید ادامه بدی. الان بجز فوتبالی که 46 تا بازدید گرفته، بقیه 1000 خورده ای 13000 تا مشترک، 1029 تا مشترک داری. نمیدونم خریدی یا حالا به بچه‌ها گفتی بیان ساب کنن یا چی. یعنی امیدوارم این 1290 تا رو خودت به دست آورده باشی. بعد ویدیو داداش یه دونه در روز نباید بذاری سلطان. آقا مصطفی یه دونه ویدیو شورت نباید بذاری. محدث خوبی، یه ویدیو شورت به دردت نمیخوره. تو روزی حداقل باید 4 تا 5 تا ویدیو بذاری، 3 تا ویدیو بذاری تو ساعت‌های مختلف. باید تست کنی ببینی کدوم ساعت‌ها به جواب میده، بعد به طور مداوم هر روز ویدیو بذاری. تو 1290 تا داری ولی میبینم 6 تا دونه ویدیو بیشتر نیست. خب من بیام تو چنل تو 100% ساب نمیکنم. من اگه ماینکرافت باز باشم یا حالا فن ماینکرافت باشم، پس خودت باید تلاش کنی دیگه. ربطی به ویو نداره اصلا. الان تو چنل من برو ببین، 20000 دارم، 1000 دارم، 200000 هم دارم. خب یارو باید کار کنی دیده بشی. با 6 تا ویدیو قرار نیست تو برسی به جایی که واو ترکوندم. 500 تا ویدیو باید بذاری. پس باید ویدیو بیشتر بذاری. آرشاک سلام. سعی کنید توی یوتیوب میخواید کار کنید بچه‌ها بدزدید از این و اون، نه اینکه ایده بدزدید، نه اینکه فلان. یاد بگیرید. این یاد گرفتن خیلی میتونه کمک کنه، چه یوتیوب، چه اینستاگرام، چه حالا تیک تاک، چه هر جای دیگه ای میتونه بهتون کمک کنه که سریعتر رشد کنید. نه اینکه برید مثلا کاری که مال شما نیست رو انجام بدید. نه. مرتضی اسکندری سلام. حالا این یه نمونهش بود، چون خودم هم این چنل انیمیشن رو راه انداختم. معلومم نیست کی به درآمد برسم، ولی دارم سعی میکنم روزی 1-2 تا ویدیو بذارم. نه شورت ویدیو، لانگ ویدیو. چون اصلا میخوام هدفمو بذارم برای لانگ ویدیو. خب فعلا با همه چی شروع کردم. یه تایمی رفتم این رایگان داشتم، یه 2 دقیقه 3 دقیقه فکر کنم یه ویدیو انیمیشن ساختم. بعد رایگانم تموم شد، رفتم یه سایت دیگه پیدا کردم که لیپسینگ کنه روش، یه ویدیو دیگه ساختم. دوباره اومدم یه ویدیو دیگه ساختم که عکسیه، فقط صدا میاد، عکس کارتونی، عکس کارتونی، انیمیشن که میشه متحرک. عکس کارتون رو کشیده، چت جی پی تی به من داده، اونو دادم به سایتی، یه داستانی بهش گفتم، اون داستانا رو طبق اون عکس داره روایت میکنه. هدفم هم کودکانن. میدونی چی میگم؟ تمام ساب ها رو خودم در آوردم، ویدیوهای قبلم داشتم حذف کردم و الان تو 1 ماه 1 یا 2 تا ویدیو میذارم. خب چرا آخه؟ چه فایده ای داره برات؟ اینجوری نه مانیتایز میشی سلطان، نه به درآمد میرسی، نه چیز دیگه ای. الان مثلا تمام ویدیوهاتو پاک کردی برای چی؟ بعد ماهی 1-2 تا ویدیو میذاری. خب نذار دیگه چه کاریه؟
چرا ماهی یکی دوتا ویدیو میذاری؟ این سوال خیلی عجیبی، الان ذهن من درگیر کردی. ماهی یکی دوتا ویدیو میذاری، خب داداش اونو نذار دیگه. یکی از چیزایی که من الان میتونم بهتون پیشنهاد بدم هوش مصنوعی و انیمیشنه. شما میتونید این کارو بکنید. حالا نامردا الان نرید این کارو نکنید دیگه. الان من تو لایو ام، الان باشید، بعداً برید این کارو بکنید. الان همه رفتن فکر کنم سرچ کردن، میخوام برن شروع کنن به ساخت. یهو جوگیر میشیم ما ایرانی. خیلی راحت میتونید تولید محتوا کنید. تو روستا زندگی میکنی؟ تو روستا زندگی میکنید؟ این یه ایده دیگه ایه که برای کسایی که تو روستا زندگی میکنن، به خصوص عشایرنشین و یا حالا کوچنشینن، فقط کافیه برید توی یوتیوب سرچ کنید زندگی روستایی، ببین چقدر ویدیو هست و چقدر بازدیدای خوبی گرفتن و چقدر پول خوبی دارن در میارن. بعد برید زندگی روستایی سرچ کنید، ببینید چه درآمدی دارن، چه ویوهایی میگیرن، چقدر اوضاعشون خوبه، چقدر همه چیز بکامه. یاد بگیرید، از همونا یاد بگیرید، همونجوری فعالیت کنید. نه دیالوگ میخواد بگی، نه توضیح میخواد بدی، فقط دوربین یه جا میذاری، گوشی یه جا میذاری، ویدیو میگیره. بعد اونا رو کات میکنی، کاتای درست، جاهای درست رو به هم میچسبونی، یه ویدیو 40 دقیقه‌ای میذاری. علی از تو مشهد. هر هفته 2 بار 3 بار این کارو میکنی، به مدت 1 ماه تا 2 ماه مطمئن باش مانیتایز میشی. اصلا ناخودآگاه از همه جای دنیا میان ویدیوهاتو میبینن. فقط باید ادامه بدی، در کنارش چند تا شورت ویدیو بذاری در روز و یه سری اینجور کارا. آقا منی که استریم میکنم ویدیوام ویو نداره، درآمد من فقط از دونیت. یک زمانی اگه یوتیوب راست کنه بگه آقا من دیگه نمیخوام لایو بذاره کسی، من باطل میشم. چرا؟ چون ویدیوام ویو نمیگیره. به خاطر همین دارم تلاش میکنم یه چنل دیگه ای داشته باشم که ویو از ویدیو بگیره. میگیری؟ تا کی میخوای استریم کنی روزانه؟ هر روز به مدت 6 ساعت، 7 ساعت، 8 ساعت. میگیری چی میگم؟ این استریمرهای عزیزی که الان ما داریم، 1%، الان من خودم مثال میزنم، 1% یوتیوب بگه آقا کلا دیگه ما لایو رو میخوایم کنسل کنیم، یعنی لایو دیگه بره کنار، به مدت 1 سال آقا لایو نمیخوایم بزنیم، ببینیم ما مخاطب ما میمونه یا نه. مثالا یهودی فتوا داد بهشون دیگه. من عذرخواهی میکنم سینا جان، من عذرخواهی میکنم، معذرت. خب به مدت 1 سال ما میخوایم بذاریم کنار آقا، این جریان لایو رو میخوایم بذاریم کنار. من استریمر به چخ میرم، چون درآمد اصلی من از لایوه، از حمایت دونیت هایی که بچه ها میزنن. درآمد اصلی من از دونیته. شاید یه مبلغ خیلی کمی از شورت ویدیو در میارم، $10، $20، نمیدونم $30، ولی اکثرا از دونیت استریمه. پس به فکر استریم صرف نباشید. عشق منی سینا جان. ده تا لایک، مرسی. صرفا برای استریم و لایو گذاشتن نه تو یوتیوب، به خدا جدی میگم. نه اینکه بیاید دست ما چیز میشه، نه اصلا هیچ ربطی نداره. هر کسی کار خودشو داره میکنه. ولی اگه واقعا دنبال یه درآمدی هستی که مثلا خیالت راحت باشه، باید ویدیو بسازی. الان من پوفیوز نمیتونم ویدیو بسازم، ویدیوام ویو نمیگیره، بیشتر رفتم سمت شورت ویدیو. حتما باید 2 تا چنل داشته باشی، نمیشه همش رو توی یه چنل پیدا کنی، پیاده کنی. ببین یه الگوریتمی داره یوتیوب که شما چنلت رو باید سوا کنی خیلی بهتره، به نفعته. الان مثلا من لایو میذارم بیشتر، خب استریمر هستم، ویدیو لانگم ویو نداره. میدونی چرا؟ چون اکثر ساب هایی که من گرفتم یارو لایو میچرخه، میاد توی لایو ها میچرخه. مخاطب من مخاطب لایوه، نه مخاطب شورت ویدیو، نه مخاطب لانگ ویدیو. پس من باید
دیگه لانگمو بیخیال شم. میگیری چی میگم؟ یا اینکه رو لانگ خیلی کار کنم تا برسه بالا. پس منطق اینو میگه که شما همزمان که داری یه چنلی میزنی که استریم کنی و فلان، یه چنلی داشته باشی ویدیو لانگت اونجا باشه، اون چنل از صفر شروع بشه و مخاطب خودش رو داشته باشه، حالا این مخاطب بهش اضافه بشن، ویدیو لانگت ویو بگیره. مصطفی تمام ویدیوهایی که شما میگی، میدونی چرا؟ به خاطر اینکه در طول روز میدونی چند صد هزار تا ویدیو آپلود میشه در طول روز تو یوتیوب. خب از یه جای به بعد مخاطبت میشه مخاطب هدف. یعنی شما یه ویدیویی میذاری که مثلا میذاری آبشار لاتون یا چه میدونم سفر به ایران، تا یه جایی توی اکسپلور میچرخه، بعد دیگه میره پایین، تهنشین میشه. یه لیوان چای، یه لیوان قند رو حساب کن، این قنده هی هم میزنی میاد بالا تا بره پایین، یه ذره طول میکشه، ویاد اینجوری میاد پایین، یهو نش میشینه ته لیوان. زمانی که بشینه ته لیوان کی میاد بالا؟ تا زمانی که دوباره یه نفر یه قاشقی بندازه هم بزنه. حالا اون یه نفر چی باید سرچ کنه؟ مثلا بنویسه ایران، ویدیو تو میاد توی سرچ های اون، اگه اون ببینه دوباره برمیگرده به اون چرخه. به همین راه من چه مثالی زدم آجی. آره دقیقاً سینا، چه مثالی زدم، پشمام ریخت. اون جریانی که شما میگی آقا همه رو توی یه ویدیو توی یه چنل نمیشه استفاده کرد، بله. زمانی که شما چنل 1 میلیون شد، یا نمیگم 1 میلیون، زمانی که چنل 100,000 تایی شد، بله تو شورت ویدیو بذار میگیره، تو لانگ ویدیو بذار میگیره، چون یه سری مخاطب داری که ببینن. از 100,000 نفر همه لایو نمیبینن که، یه عده‌ای اصلا لانگ ویدیوهاتو دنبال میکنن، یه عده‌ای اصلا شورت ویدیوهاتو دنبال میکنن. اون موقع تو میتونی بذاری، اون موقع پیشرفت میکنی. الان مثلا پوریا پوتک رو ببین، تا حالا دیدی استریم لایو بذاره؟ خیلی کم. 90% ویدیو شورت ویدیو شورت ویدیوهاش هم که چیزه. بعد اومده یه چنل سوا زده برای لایو استریم گیم، یعنی گیم میخواد بزنه تو اون چنل میذاره، استریمش یه جای دیگه میذاره. یعنی یه مثال خیلی واضح. این قاشق میتونه حاشیه بشه. نه ببین من حاشیه نمیگم. ببین من یه ویدیو تولید کردم، این ویدیوه الان این وسطا داره میره بالا پایین، میبینن مردم. چرا؟ یه مدتی داره دیگه، انقضا داره، 1 سال، 6 ماه، 3 ماه، 1 ماه، 3 روز. یوتیوب اینو هی به مخاطبا نشون میده. زمانی که مخاطبا لبریز شدن دیگه، کسی نیست که این ویدیو رو ببینه، این میره میشینه ته. ویدیو تو ساختی گذاشتی برای 2 ماه پیشه، که این دوباره از ته میاد بالا. زمانی که یه نفر سرچ کنه و بخواد یه همچین ویدیویی ببینه، این دوباره برمیگرده با چرخه. الان هم فکر کنم هر روز میذاره سینا. الان یه روز در میون شده، الان فکر کنم هر روز میذاره. نمیدونم، من فن پوتکم آجی، برای یوتیوب واقعا فن پوتکم. 1,160,000 شد آجی، اون 160ش برای ما آرزوه، 160ش برای ما آرزوه، ولی بازم دمش کم. الان هم هر روز دیلی میذاره فکر کنم. بذار 2 روز پیش الان هر 2 روز یه روز اینجوری میذاره. الان مثلا نگاه کن، یهو 5 روز ویدیو نداشت، بعد دوباره گذاشت پشت سرم، 3 روز پشت سرم گذاشت، دوباره یه روز در میون یه دونه دیگه گذاشت. پوریا پوتک الان همین الانش اگه دیگه ویدیو نسازه تا آخر عمرش میتونه بخوره. ماهی یه دونه ویدیو بذاره تا آخر عمرش، اون ویدیوهایی که توی یوتیوب گذاشته میتونه درآمدی بهش بده که تا آخر عمرش از اون درآمد استفاده کنه. پس زمانی که برسی به جایی که پوریا پوتک هست، قطعا تو دیگه بی‌نیاز میشی. نوید محمدزاده بود میومد میگفت من غنیم. زمانی که برسی به پوریا پوتک 100% غنی میشی دیگه. بعد اون ویدیوهاش یهو رفت بالا. میدونی از کی ویوهاش رفت بالا؟ از زمان جنگ اوکراین. ویدیوهای یوتیوبش، من از 7 سال پیش دنبال میکنم یوتیوبو،
یوتیوب پوریا پوتکو 7 سال پیش. اون موقع که رپ میخوند خامه میزدن تو صورتشون با مزیار بود، پسر توی اوکراین. خب از اون موقع من دنبالش میکنم. زمانی که جنگ اوکراین شد و این یه ذره درگیر این حواشی شد که آقا باید مهاجرت کنم، بعد رفت آلمان، رفت پیش مهران امکی که اون موقع 10,000 تا بیشتر سابسکرایب نداشت، ویدیوهاش ویو زیادی نداشت، 3,000 2,000 5,000 ویو میگرفت. الان مهران امکی خودش 200,000 تا ساب داره، ویوهاش هم دیگه رسیده به 50,000 80,000 200,000. میدونی رفت پیش اون، یه مدت پیش اون زندگی کرد. یعنی مهران که خودش برگشت گفت آقا تو اگه اومدی آلمان بیا پیش من، در کنار من زندگی کن تا حالا کار مهاجرتت انجام بشه. رفت اونجا، بعد رفت کانادا. یعنی توی این فاصله ای که داشت مهاجرت میکرد پوریا پوتک خیلی دیده شد. یعنی همه پیگیر شدن، جنگ اوکراین بود دیگه، خیلی اتفاقات خوبی برای پوریا پوتک افتاد. میگیری چی میگم؟ خب یه سری چیزا تلاشه، یه سری چیزا شانسه، یه سری چیزا حالا تو اینستاگرام خلبازیه. یعنی تو اینستاگرام شما هر چقدر خل باشی سریعتر معروف میشی. یعنی بی‌آبرویی کنی، چه میدونم خودتو بزنی به در چسخولی و اینا، هر چقدر بخوای اونجوری بیشتر بری جلو سریعتر معروف میشی تو اینستاگرام. یعنی اینستاگرام فقط کافیه یه بار لخشی یه ویدیو بگیری. ولی یوتیوب خیلی فرق میکنه. اصلا جوامع بیننده یوتیوب با بیننده اینستاگرام زمین تا آسمون فرق میکنه. اصلا یه چیز عجیب و غریبی هن. خیلی متفاوتن، خیلی متفاوتن. مگه نگفتی بابا شورت ویدیو ها رو میگم مصطفی جان عزیز دل. الان لانگ ویدیوهای من 200 تا 300 تا 500 تا حتی 100 تا هم داره. خب لانگ ویدیو. شورت ویدیو نه، شورت ویدیو 200k دارم، 50k دارم، 30k دارم، حتی 600 تا دونه دارم. شورت ویدیو 2000 3000 5000. شورت ویدیو جنش فرق میکنه. شورت ویدیو هر 100,000 تا بهت 7 دلار میده. هر 100,000 ویو بهت 7 دلار میده. لانگ ویدیو هر 1000 ویو بهت 2 دلار میده. خیلی فرقه. آها با سینایی؟ نه سینا داشت پوریا پوتک رو میگفت. آره یارو میگفت کیک یا فیکه، کیک یا واقعیه، اون معروف شد. بعد آخه میدونی چیه، این معروفیت ها یک دوره دارن. اینجوری بخوای توی حالت چی بهش میگن، توی یه جریانی شما معروف بشی یهو فید میشی. میگیری چی میگم؟ یعنی ماندگاری نداری. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یه چیز بامزه بود، اونو هی تکرار کردی آپدیتش نکردی، بعد یه مدت ویوها میریزه، بعد یه مدت شاید فالوورات بریزن. میگیری چی میگم؟ یا مثلا این بچه بود فعلا خدا حافظ، اون توی یه روز فکر کنم 200,000 تا فالو گرفت. خب بعد یه مدت اصلا پیداش نشد، اصلا نه تو اکسپلوره، نه جایی هست، نه کاری داره میکنه و خیلی های دیگه. شما توی اون مدت استفاده تو کردی نکردی دیگه ناخودآگاه حذف میشی. ناخودآگاه حذف میشی. پس طی یه جریان اگه یه نفر بخواد معروف بشه، یه جریان اتفاق اگه بخواد معروف بشه، به مرور فید میشه. شما زمانی ماندگار میشی که استمرار داشته باشی، بروز کنی خودتو، آپدیت کنی خودتو. الان من مثال بخوام برات بزنم، مثلا همین جریان عشق ابدی. عشق ابدی یک ترکون. چرا؟ چون یه چیز جدید بود، خیلی نو بود، همه میدیدن، هر ویدیو 5 میلیون 10 میلیون تو این یوتیوب ویو میگرفت، یه پول عجیب و غریبی در آوردن. عشق ابدی 2 اومد، ویو همینجوری ریخت.
زیر 1,000,000 شد، 200,000 300,000 ویو گرفت. عشق ابدی 3 اومد چیکار کرد؟ زد تو حاشیه سحر قریشی آورد، دوست دختر امیر تتلو رو آورد، بعد دوست دختر سابق آقای سلاک، همون عزیزی که 18 19 شهید شد تو بندر انزلی، شهید که جاوید نام شد، آره اون آورد. میدونی حاشیه درست کردن. یعنی توی عشق ابدی 3 من بهت قول میدم هر قسمتش حاشیه است و هم فیکه، همش هم فیکه، چون بجز این نمیتونستن کار دیگه ای بکنن، مجبورن برای ویو هر کاری بکنن. گرفتی شد حاجی؟ ولی سر یه چیز خیلی کوچیک هم میتونی کلا صفر بشی، عین مدگل که به مردها هیت داد انقدر اذیتش کردن کلا رفت. مدگل دوباره برمیگرده، اون مزه این پول یوتیوب انقدر زیاد هست که یه مدت بعد مدگل هم پول کم در نیاورده، الان میتونه نزدیک 2 سال 3 سال برای خوش زندگی کنه، تو بهترین جا روال زندگیشو داشته باشه، ولی دوباره برمیگرده. یه قانونی هست همیشه مردم فراموشکارن، زود فراموش میکنن، فقط کافیه دوباره برگرده یه ویدیو بذاره عذرخواهی کنه و دوباره به کارش ادامه بده. مدگل از کی مدگل معروف شد؟ از زمانی که جریان فیلم مستهجنش اومد، خیلی ها چند نفر هیت دادن بهش، این اومد فیلم مثلا خاک بر سری مدگل، لو رفتن فیلم خاک بر سری مدگل، هر جا میدیدی صحبت مدگل بود. هی آره اون چهره هوش مصنوعیه، اون نمیدونم فتوشاپ، اون نمیدونم فلان، خود مدگل بوده. گرفتی؟ خودش با این حاشیه اومد بالا، اصلا با حاشیه اومد بالا مدگل. وقتی هم با حاشیه میای بالا همین میشه دیگه، با حاشیه هم میری پایین. آره سینا میگم گفتن شبیه مدگله، ولی توی چنل‌های زرد نمیگفتن شبیه مدگله، میگفتن فیلم خاک بر سری مدگل. میگیری؟ لو رفتن مدگل، یعنی این چرت و پرتا. خودش با همین اومد بالا، اصلا شک نکن که خودش مقصر این جریان بوده، خودش خواسته که این اتفاق بیفته، خودش خواسته که سر زبونا باشه. یهو یه حاشیه‌ای برای خوش درست کرد، یا مثلا سحر قریشی اصلا دلیل نداشت بره با تتلو، اصلا دلیل نداشت رو صورتش تتو بزنه، دلیل نداشت بره شکایت کنه. سحر قریشی بعد از تتلو یه مدت اصلا فید بود، قبلش هم فید شده بود. میگیری؟ یا دنیا جهانبخت بعد جریان ساسی مانکن بود معروف شد دیگه، ولی دنیا جهانبخت گوز کدوم کنه آخه. بعد از اون ور اومد با این پسر خواننده کی بود، رفت بود خارج پیشش، مهراد جم، با مهراد جم رفت ریخ رو آب. خب حاشیه، فقط حاشیه، فقط حاشیه، فقط حاشیه. الان 10-12 میلیون فالو داره. من واقعا متاسفم برای مردمی که دنیا جهانبخت رو فالو میکنن، اصلا درک نمیکنم برای چی. یعنی همش هم حاشیه‌های چیزه، یعنی خودشون خواستن که اینجوری بشه، خودشون با دست خودشون خواستن یه اتفاق بیفته. فیکه، همه فیک. یه دراما ایجاد میکنن، مردم میرن سمتشون، بعد یه مدت هم همون فالوورا رو داره، با همون فالوورا پوز میده و جالب اینه که دیگه مردم اون رغبت رو ندارن براش. ولی من ندیدم، ولی من دیدم یکی هست یه سال هر روز ویدیو میذاره، ویواش کلا از یه حدی بیشتر نمیشه، ولی خب اون باید روندش رو عوض کنه دیگه سینا. کسی که میبینی 1 سال داره یه کار اشتباه رو میکنه، مثال باید بزنم، مثلا توی دریا، لب دریا هی میخوای جارو بزنی آبا رو بریزی دوباره تو دریا، خب دوباره اون مد میاد دیگه. سلام خانم افسانه، خب دوباره اون مد میزنه، اون آبه رو میاره تو ساحل دیگه. خب این یه کار عبوس و عبوس، یه کار بیفایده است دیگه. پس باید روندتو عوض کنی. تا زمانی که روندشو عوض نکنه همینه. مرسی خانم افسانه، ممنونم از شما. گرفتی شد؟ تا زمانی که روند چنلش رو تغییر نده اوضاع همینجوری خواهد بود. 10 سال دیگه هم ویدیو بذاره همین میشه. تینا سلام. 10 سال دیگه هم ویدیو بذاره
ویوهاش همین قدره، همین جوریه. مرتضی جان دوباره سلام. یه ذره قطع و وصل داریم یا نه؟ اوکی همیشه. کسایی که دنیا و پویا و مختار و ندا و یاسر اینا رو فالو دارن کلا من باشون بحث نمیکنم. آخه میدونی چی سینا، من الان چندین ساله اینا رو بلاک کردم. تنها کسی رو که بلاک نکردم خدا شاهد موسی ملکیه. یعنی توی این کسایی که اینجوری حالت خز و خیل دارن من با موسی ملکی خیلی حال میکنم، چون خودشه غذاشو میخوره، چه میدونم پوز نمیده، میگه آقا من کارگرم دارم کار میکنم تو استرالیا، دارم کار بنایی میکنم، حول دخترم، خودشه. مثلا همون کاری که آیسان اسلامی داره میکنه. حالا آیسان یه ذره رفت به سمت، تینا جان بفهم، آیسان اسلامی رفت به سمت اینکه یه ذره از اون حالت قبل در بیاد دیگه. الان زندگی لاکچری و فلان و اینا یه کوچولو رفته اون سمت. یعنی اگه تعصبی به قضیه نگاه نکنیم آیسان اسلامی یه کوچولو رفته اونوری. ولی موسی ملکی من از وقتی که دیدم، بازدید ویدیو مهمه یا لایک؟ هر دو تاش مهمه. یعنی شما فکر کن 1000 تا بازدید داری ولی رنج میانگین ویوها میانگینش 1 دقیقه هم نیست. ویدیو تو 10 دقیقه‌ایه، هر کی اومده یه لایک زده رفته، نگاه نکرده ویدیو تو، پس اون ویدیو لایک تاثیر نداره. حالا ویدیو شما 10 دقیقه است، فکر کن اون مثال قبلی ما بذار کامل کنم. ویدیو شما 10 دقیقه است، 1000 تا لایک میخوره ولی میانگین ویو شما زیر 1 دقیقه است. یعنی 10% ویدیو شما رو تقریبا ببینن. ویو تو هم 4000 5000، این طبیعیه. ولی ویدیو شما 10 دقیقه است، کلا 500 تا لایک خوردی ولی میانگین دیده شدن ویدیوی تو 8 دقیقه است یا 7 دقیقه است. یعنی هر 1000 نفری که اومدن تقریبا 8 دقیقه رو نگاه کردن. اون موقع اون ویدیو مطمئن باش بالای 10000 5000 ویو میخوره. یعنی بیشتر از لایکی که قبلی تاثیر گذاشته ویو تاثیر میذاره. چرا؟ چون یوتیوب شرایطش روی تبلیغات میچرخه. موسی ملکی دیگه شهر عجیبیه. صندلی از من گرفت، دختر زده فیری دیگه. این تیکه کلامای معروف موسی ملکی بود دیگه. حاج پاندا رو میشناسم. آخه پاندا جریانش فرق میکنه دیگه ستون. اون یه طیف عظیمی از فن داره. واچ تایم خیلی مهمه. واچ تایم خیلی مهمه. همونقدر که لایک و اینا مهمه، واچ تایم خیلی تاثیر بیشتری میتونه بذاره. یعنی شما ویدیوی شما 50 دقیقه باشه ولی 20 دقیقه شو دیده باشن، خیلی درآمدت بیشتره تا ویدیوی شما 10 دقیقه باشه و 1 دقیقه شو دیده باشن. میگی چی؟ مثلا 2 دقیقه باشه 30 ثانیه شو دیده باشن. چون الگوریتم یوتیوب بر پایه اینه که کدوم ویدیو میتونه تعداد تبلیغات بیشتری رو در خودش جای بده. به همین راحتی. ویوهای چنل هم بالاست اوکیه ولی لایک نه. بذارینم ویوهای چنلت به چه شکله. خب شما هم شورت ویدیو میذارین؟ شورت ویدیو جنش فرق میکنه اصلا. چی میذاری؟ چی آموزش میدی یا نه چی هست؟ نقاشی میکشی؟ چه آهنگ دارکی هم گذاشتی براش. چقدر اینترنت ضعیفه. تو بلد بودی منو. بذار اینو بذارم که با گوشی خودم از وای فای استفاده نکنیم بهتره. وای فای ریده. ببین شما کلا 7 تا ویدیو گذاشتی فکر کنم، 7 8 تا ویدیو گذاشتی اگه اشتباه نکنم. بذار الان بهت میگم. یه لحظه واسه یه کوچولو به من امان بدی، من میرم چنلتو نگاه میکنم.
11 تا ویدیو گذاشتی، 5 تا ساب گرفتی، ویدیوات 500 تا 200 تا اینجوری خورده. ببینم این چیه. خب این یک نوع سبک خاصی که خودت زدی. نه چرا بیخیال شی؟ ببین 4 نفر تو رو لایک کردن، از اون 4 نفر 4 تا آدمی بودن که این سبک محتوا رو دوست داشتن. گرفتی چی شد؟ حالا من بهت پیشنهاد بدم همین سبک تو ادامه بده، یعنی اینجوری نقاشی کشیدن ها. این مثلا این نمیدونم، این اردکه رو خودت کشیدی؟ اینا اینجوریه، اینو خودت درست کردی؟ یعنی خودت کشیدی اینو اینجوری درست کردی؟ افتضاح. نه مثلا اینجوری نقاشی میکشه بچه، ولی خب آهنگ ترسناکی گذاشته. ای بابا اینجوری نقاشی میکشه. سلام سامینا مینا اوکا آره در کل که من میگم سبک تو عوض کن، برای کودکان کار کن، موزیکای بچگانه بذار تو همون یوتیوب، همینجوری شورت ویدیو بذار. آخریشم 3 ژول 2026 جولای اولین ویدیو تو گذاشتی. سبک تو عوض کن، ته ترند. سبک تو عوض کن، برای کودکان بذار، آهنگ بچگانه بذار روش، بعد تست کن. چرا سینا؟ من یه ذره پیشفعالم، چون یه سری اسما رو میبینم ناخودآگاه یه سری موزیکا میاد تو سرم. بعد نظرم حالا شاید اشتباه بکنم، سبک تو عوض کن، یه ذره همین خلاقیت نقاشی رو داشته باشی، بعد براش داستانگویی کن، یا حداقل یه روایتی داشته باشی یا سریالی بشه، چه میدونم. از چت جی پی تی به نظر من میتونی کمک بگیری. چیه؟ از چت جی پی تی میتونی. سامینا مینا وکا سامینا مینا. سلام امیلیا خواهرزاده گل، خوبی؟ یه ذره به نظر من این استعدادو داری، یا به نظر من یه ذره درست ازش استفاده کن. تینا اسمش تیناه؟ چرا من خوندم سامینا؟ اینا دیگه آقا، سامینا اومد دیگه، یه سامینا نامی اومده تو لایف. سوالی چیزی در مورد تولید محتوا داشتید من در خدمتتون هستم. این لایو آموزشی در کنار شما دوستانه، لایویه که میخوایم با هم دیگه اگه سوالی داره برطرف بشه، کمکی از دست من بر بیاد انجام بدم، در کنارش صحبت میکنیم دیگه. حالا هر صحبتی شد با هم دیگه انجام میدیم. علیه یا عالیه؟ عالیا، نه علیا. سلام مرد چه خبر؟ مرد. Can you speak English? A little. آقا هر کیو برق میگیره ما رو گوزه.
معده چیه؟ من اهل آلمان هستم. آیا شما کلمات آلمانی رو اختن باختن دوزا داشتن باختن در همین حد اشلی بدش. جرمنی کسی بلده بچه؟ آلمانی؟ این بنده خدا از آلمانه. آخرم معلوم میشه از بچه دروازه دولابا. آخرش هم معلوم میشه اینجا چیزه. بی خیال. ببخشید لایو رو هم برای چی تینا؟ لایو هم به هم نریخته که دختر. اتفاقا چند تا رفتم دیدم دیگه. اوکی گود. پس 100 ایرانی. همین که اوکی و کش دادی، یه ایرانیه فقط کلمات حروف و کش میاره. اینستاشو فالو میکنم. چی نوشته؟ اگه بگم قیافت مثل بچه های 10 ساله است ناراحت میشی؟ نه، خیلی هم حال میکنم با این قضیه. Thank you so much. والا من از خودم تو به من بگی 10 سالته، ولی کدوم 10 ساله اینقدر ریش و پشم داره؟ پس من داری مسخره میکنی؟ تمسخر، بی تربیت. فلفل به آلمانی چی میشه بره؟ تینا قدم نزن. فلفل به آلمانی چی میشه؟ بهش بگم فلفل بریزم دهنت. اگه منو مسخره کردی فلفل میریزم دهنت. اوه فلفل میریزم دهنت، فهمیدی؟ ایشلی بدش. به نظر شما این جمله چه معنی داره؟ اگر اونو حدس بزنید جایزه می. کدوم جمله آخه؟ کدوم جمله چه معنی داره عزیزم؟ شما فارسی حرف بزن، دهنتو باز کن فارسی حرف بزن. چرا انگلیسی حرف میزنی؟ اشتن فلفل ماوسن. اشتن فلفل ماوسن. آلمانی ها میگن فلفل. دهن سرویس سینا ایسکا کردی منو. فلفل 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 نمیگن آلمانی ها که. جایزه چیه سینا؟ اوه سینا انگلیسی شو. جایزه چیه؟ حالا ما اینجا یک عالیه داریم. بچه لایکا رو برسون به 20. کسی خونه نیست دیگه، امیدی نیست. الان من یه دختر بودم سینه چاک مینداختم بیرون، 50 نفر اینجا اینجوری بودن. نوکرتم سینا جان. چی نوشته؟ تو خیلی بامزه ای. کیوتم نه؟ تو هم کیوتی. بعد تو چجوری آلمانی که فارسی میفهمی من چی میگم؟ نوکرتم سینا جان. شما خودت خوبی عزیزم. سابسکرایب کردی دیگه؟ این سابسکرایب نکردی فلفل دهن تو هم میریزم.
به قرآن اسیریم. بعد انقدر من ساعت 2 شب به بعد لایو میذارم املیا، دقت کردی؟ روز میام نه کسی رو میبینیم درست حسابی از بچه‌ها، نه کسی اصلا ما رو میشناسه. عین جغد شب شدم. تصمیم گرفتم 2 مرحله لایو بذارم، یه دونه روز لایو بذارم، یه دونه شب. یعنی الان لایو میذارم تا 3، الان 3 چی اتفاقی افتاد. به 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 خانم فتان، میخواهم چیزی بگم، میشه بگم؟ بفرمایید. چرا نمیشه بگی؟ آره میخوام مثلا یه دونه 1 تا 5، 12 تا 4 اینجوری یه دونه لایو بذارم، بعد دوباره شب 10 تا 2. خوبه به نظرت؟ 10 تا 2 برای روزهای تعطیل، 10 تا 5، 10 تا 6، 10 تا 7. رادمن سلام، چطوری رادمن؟ خوب هستی؟ کلوست هستی؟ اندام هستی؟ شجوری هستی؟ 2 تا بزنید رو صفحه لایک شه بچه، لایک ها رو به 20 برسونید ناموسن. دهمینا بابا دهن سرویس اینا گفتیم افتاده تو دهنم. من مسلمانم. تو مسلم نیستی، به خدا تو مسلمون نیستی، تو بی تلبیتی. با فارسی حرف بزن دیگه. بگو فتانه جان. بابا سینا من که گفتم این ما رو ایسکا کرده که. من که گفتم این ما رو ایسکا کرده ستون گنگ. دوستم 1 هفته ای پیج اینستا زد، 1 هفته ای 876 تا فالو گرفت. من از اینجا تعجب کردم، هیچ پروفی هم نداشت. مگه میشه مگه هم چیزی؟ عاشق غذا درست کردن همی؟ چاکرتم فتانه جان. فردا غذا درست میکنم، فردا لایو با گوشی میذارم غذا درست میکنم. خوبه؟ آموزش باید بیا ببینی یا آموزش میدم در حد بنز. خیلی بالا آشپزی میکنی. یعنی چی؟ یعنی خوب آشپزی نمیکنم، خنده‌دار آشپزی میکنم؟ من اتفاقا خیلی خوب، ببخشید من دهنم این اسب آبی باز شد. خیلی هم بال من آشپزی میکنم، قهر میکنم با تو. به خدا تعجب کردم. آخه مگه میشه مگه دختر یه نفر اینستا بزنه 800 تا فالو بگیره؟ خب دیگه چی که اون عکس بذاره میشه 10 کاکی. آخ چون میام، آخ چون میام، آخ جون نای آخ جون نای آخ جون. به نظر شما کدام بازیکن بهتر است، رونالدو یا مسی؟ من رونالدو فنم. عالیه. نمیخوای فارسی حرف بزنی؟ به خود انگلیسی یه بار دیگه بنویسی جوابتو نمیدم. دین سگ. مشتی فرق کرد و ایرانی چیه؟ جان What موسی مسی فنه؟ تینا هم هیچ کدوم. تینا فکر کنم نعیم سعداوی دوست داره. خیلی هم خوب آشپزی میکنه، بهترین آشپزی میکنه. قابای تو مسی املیا آشپزید عالیه. 100% آشپزی من حالا نمیگم عالیه، ولی خودم نمره 7 از 10 به خودم میدم دیگه. 6 رو به خودم میدم، یعنی نمره قبولی رو دارم. از 20 از 20 16 میشم. حالا اینجا امکاناتش کمه، مثلا گاز من 2 شعله است، کلا من 2 تا یه دونه دیگ یه دونه مایتابه دارم، چیز خاصی ندارم اینجا. کلا هم ادویه ها یه دونه فلفل، زردچوبه، نمک، همین سه تا. قربون تو سینا جان. اینجا
همینجوریه سینا، هر کی میاد پایگیر میشه داداش. فعلا دوستان خوش گذشت، بای بای. ای دهن سرویس، دین سگو بگیرید، اینو بگیرید، این عالیه رو بگیرید آجی. به خدا این محمد حسین از شوشتره. حالا اومده برای ما عکس دختر بدید. من آلمانی هستم، آلمانی هستم. آلمانی که اونجوری می نویسه تابلو. 7 شما رال 100%. سو سو خوب نگفتم ها؟ سو بذار اینجوری بگم. سو. این صندلی من چون داغونه یه ذره راه رفتن باش حرکت باش سخت. سو اینجوری خوبه. آره با عالیه، یه عوضیه کثافت اومده ایسکای ما رو بگیره. با ما خودمون بچه پایینیم بابا. بابا به مالا 2 تا میزنم. چه جانی داشتم میکندم من. سو. حتی مسی فن هم باشی دوست داری یه بار سو رو بگی. سو. یعنی از وقتی گفتم لایک کنید هیچکی لایک نکرده، میدونی؟ سلام ستاره. ستاره وای ستاره بگو یارم کجایه، بازم آفتاب غروب کرد 2 چشمونم برای ستاره وای ستاره. روبلاکس بازی نومو گلی نفهمیدم. روبلاکس چی هست؟ روبلاکس شمالم خبری برای اون نه. اینجا همون همیشگی هستن مردم ولی اونجوری نه. هر وقت عکس فیک رو تشخیص دادی بیا بگو بلدم. خب ما که داریم میگیم فیکی. مثلا من عکست هم نمیبینم که عزیز جان. ما که داریم میگیم فیکی، حالا مشکل چیه؟ به خدا لایک کردم، مرسی. بذار نظرسنجی کنم همینجا. سو ستاره وای ستاره. شما هم هر وقت یاد گرفتی اسممو درست بگی بیا. عالیه است دیگه، عالیه نیست. علیا عالیایی عالیه دیگه، عالیه علیه علیه علی. میشه بگی بهترین موضوع برای لایو برای یوتیوب چیه؟ اول کودکان، تاپ.
آموزش در مورد هر چیزی آموزش بتونی بدی. دوم سوم گیم، حالا نه ببخشید سفر، ولاگ و سفر و اینا، یعنی معرفی جاهای مختلف، گردشگری. چهارمی گیم، چهارمی ببخشید سومی علم و تکنولوژی و حالا اینجور چیزا، در مورد تکنولوژی و علم بتونی ویدیو بذاری. بعد سفر، بعد گیم، بعد سرگرمی، فان، چالش، حالا هر چیزی. علاییه، علا ای علا دختر مردم، علا علا ای علا بوی گل گندم، علا علا اون قد و رعنا، علا اون قد و بالا، پر از ناز و کرشم است، هزاران یا نجمت، گلندام گلندام فقط من تو رو میخوام. ستاره جان سلامتی، هیچ خبر خاصی نیست. بدون چهره، همین انیمیشن سازی بدون چهره فکر کنم بیشترین درآمد رو میتونه بعد داشته باشه. بدون چهره معرفی مثلا جاهای مختلف بدون چهره میشه دیگه. آموزش آشپزی، آشپزی هم خیلی ویو میگیره، بدون چهره است. خونه غذایی که مامان درست میکنه یا خود درست میکنه، یا بتونی بری بیرون درست کنی. سینا چنل رو سابسکرایب کن، زنگوله رو هم بزن، بیشتر پاره میشی. پارت میکنم. 20 تومن من میدی یا نه یا خونه. مغزم انقدر بیش فعاله، یه کلمه میاد تو سرم 1000 تا چیز دیگه تو سرم هی میچرخه. الا ای الا دخترگم اینو دیدین؟ این جریان انگشت 60 رو دیدین؟ یه انگشت 60 سالم رو نشون میده، اون داره یه شعری میخونه، مثلا تامینه شعر واقعی چیز شکیرا. یهو میاد این ور یه انگشت اینجوری، حالا زشت نمیشه گفت، یه انگشتی که غیر طبیعیه با فرم عجیبیه، اون بعد اینجوریه. ساب کردم، زنگوله رو میزنم. ویدیوها رو برو ببین، ویدیوهای منم برو ببین. تو رو جان عزیزت برو ویدیوهای منو ببین. چه کاری بود کردم؟ اینجا دیگه میرم الان ورم. ها من دیدم. کدومو دیدی؟ بطری آب معدنی بود. دمینه وکا وکا. به خدا دیگه همه رو میبینم، من دیگه نمکگیر شدم. عشق منی سلطان. اینجا ما همه دختر خاله پسر خاله ایم سینا. اینجا ما یه فضایی داریم که همه دختر خاله پسر خاله ایم. همه با هم رفیقیم، یه خانواده ایم اینجا. منم دیدم صبح. کدومو دیدی؟ من در روز 3 تا 2 تا ویدیو میذارم. کدومو دیدی؟ طرفدار کدوم این بچه ها؟ رونالدو 86%، مسی بنده خدا مصطفی فکر کنم تک افتاده. یه تک مسی اونجا داشتیم، بقیه همه. آهنگ جدید آقای بهروز بهراد، نه بهمن بهراد، مثل اینکه اومده، گوش کنید.
هوش مصنوعیه که 2 تا آهنگ تا الان داده. درسته خانم املیا؟ 2 تا داده یا 3 تا داده رزوس؟ آها، یه دونه داده جستو. آقای بهمن بهراد یک کاراکتر مجازی که یه آهنگ داده به اسم جستو، اونم گوش کنید بد نیست. دمینه من فقط گلزار گوش میدم، ببخشید. او تو خراب کردی همه چیز خودت، تر زدی به همه چیز دارت. ستونای من، امیدوارم که تونسته باشم یک ذره ای از چیزی که حالا میدونستم و بهتون گفته باشم. شب دوباره لایو میذارم ساعت 10 شب، دوباره همدیگه رو میبینم. سیف کن، سیف هست این لایو چون آموزشیه، سیف هست. عاشقانه دوستتون دارم و عاشقانه بوستون میکنم. امیدوارم هر جایی هستید موفق باشید. بوس به یخچال خونه دختر خانوما، بوس به پس کله آقا پسرها. گل منید، بوت شکنید. امیدوارم حال دل تک تکتون خوب باشه. ویدیوهای چنل رو حتما ببینید. اینستاگرام من مهدی استقامتی فالو کنید، تو دیسکریپشن هست. و بهترین ها نصیبتون بشه. بابای ساندویچ ماکارونی هم مال من بخرید، فهمیدید یا نه؟ اصلا هم ندارم، حوصله هم ندارم. از مادر زاده نشده کسی بخواد اینجا پر رو بازی در بیاره. بده بره. شب میبینمتون.